اما به پرسا موچا و شایسته این دارایین هرم کردستان زیادتر گوتوبیج بکن لگل رئیسدار سیپان شیروانی اندام پارلمانتو عراق او جبخ دا لگل ما که سیپان دم باشو سپاس با آماده بونا و کشفان بحث کرد وزارت دارایی سه نویسار آماده کرنه یک جوان نویساران راستی دادگاه فدرالی دیگه بحثی توطین دیگه بیجا جمعها بيت ود بيت توطين كرن موچه فرمانبرين هرم كردستان و دمك كرت لپیش مایا ل بيرا د بريارا دادگاه فدرالی دا سبرات به موچه هرم كردستان بحثا دما توطين نهاتيه کرن وزارت داراییش بحث دمه دکه دمه که دست نشان دکه چه دکاره اف پرسه به چاره سر کرن بله اف دمه و بینرت عزیزیش باش بی موضوع توطین کردن موضوع که آلوز و پرکشه ما پیشتریش چندین جارا آماجه و پهنده دای که مشکلات تأخیر بون یا دو باش نکردن و موچه هرم کردستان مشکلات تمویل نکردن اموال پیوسته با حکومت هرم حتی موچه خلکی یا موظف توزیع بکت یعنی به شکل که عام هیچ وقت که الهرم کردستان مشکلات توزیع نبوده بلکه مشکلات تمویل هاویه و فرق که زور مزنات بینه دا لماوی رابردو لده سالت رابردو همه او مشکلات که بو موچه خورد فرمان برد هرم چه بوی سبب اوه که حکومت عراق بودجه هرم کردستان یا بری حکومت فدرالی موچه فرمان برد هرم کردستان یا بری و نه نرید و امره که زور واضحه بله هر گاوا تمویل موچه کربی یان حسه هرم کردستان هبی یان حتی دهات نافخوی و نفتج و که حکومت هرم کردستان اموال یان پار پیویز دابین تکر بو توزیع کردن موچه فرمانبر هرم کردستان هیچ مشکل لتوزیع دانه بو او بانکت کپ ارکی دابش کردن موچه تستان زور به شوازه که پلاو ریک و دقیق و بکش تکنیکی و به هیچ کشه که دارایی موچل وقت خدا دابشت کرده به هنده او بریارا که دادگاهی دای لسه موچه فرمانبر هرم کردستان سیره پیچوانه چونکه ما توقعت کرد با دادگاه بریار لسه چاره سر کردن پرسا تمویل موچه بدهد که چی بریار لسه توزیع عیادای آلیت دابش کردن یا جهت توزیع کردن که هیچ مشکلک ما پیش داشته نبوده به هنده او بابتا زور مشکله و کی کردا گوته ماسه موافقه تشکیدی برو واجد وزارت دارایی بخواجی برو واجی دادگاه فدرالی دکه بحث دمی دکه دادگاه بحث دمی نکریه بو توطینه خوی مسئله دمه راستی سواله که زور مزنه لبرچه آیا حکومت فدرالی وزارت دارایی او بانکت که فرع حیل هرمیان او بانکت که راست باردی که توطین و موچت فرمان بر هرم کردستان بکن آیا چند دادشن کی کار تو حساب بانکی و بو موظفانه وکن حتی بشین وقت خدا موچه خوار گیرن اوه بابته که زور لهند مستره کد فتره که زور کم دا بیته کرنه 6 سال و 7 سال حکومت عراقش دا بو همه موظفت خود کی کار چه نکرنه و حساب بانکی و نکرنه کدیشتن خلال مانگه که دا بو زیدتر لمیلیونک لموچه خور تریم کردستان کارتا چکن و هران موچاش ورگیرن حتما ده روبروی چندین آلنگاری ها بیته و او بابته اما هیویدارین که پرسا موچه فرمانبر تریم کردستان بیته چاره سر کردن مافه وانه و حقه وانه و همه سر مانگه که وقت خدا موچه ور بگیرین چی دی لاین ده سالادارت فدرالیه و اف حقه لو موظفینانه نیت استاندنه بس راستیش اف نوع قراره بو پیدانا موچه فرمانبره زور رون نیه زور گجبی نینه پی باشه که سیپان نها لگل بین گجبینیا هایی وزارت دارایی تشتکی نوترجی کرد که ایرومدید پرچه ادیده موچه بشینه هنگ بوه چه گوتنا و هیا براستی هربینیه او قاز دم دخوازه دمه که ده هربینیه که وزارت دارایی خلاص بو هربینیه که دنی لمیسینگه هاوه هاتیه دست بکرن بو سر لیستا موچه بو یا خوشی و هات که او قاز دم دخوازه من بردمکی کم و تارک نویسیل سا بریار دادگاه فدرالی و دهات آینده موچت
فرمانبر هریمی کردستان که چلی هاتیه من اف پروسه شپاندیه هنده کو ایدی موچت فرمانبر آید کفتیت ناف قرگی ریوی دار ریوی همه کم زانین وکی گیان داره که پر فعلو فیره هر روز دو فعله که دگره تو یعنی اداره دانا ریوی شلکاب زحمته اف قرارات دادگاهی مکوب شپاندیه بفیر و مجال فعل کردن و مجال بهانه اینانوه و مجال مشکل درست کردن تدایا زوره یک لون اوه کمدیتی او رو بریارکا سیر دا خب پیشتریش وزیر مالی اشاره پوینده کر بو که هر گاوا هر لیستک یا هر جهتک وزارتک لیستا خب پنیری امده موچه دین یعنی اوه کارسات آیا کدی بید و جوازی کردن بین موظفین حکومت موظفین حکومت لهر وزارت که بن لهر کرت که داون چاوره چی بن جبخ دا بموچه محاسه موضوع کو پیش داتا پرسیار لی کرده یا توضیح کردن چند بشه که موچت فرمانبر هریمی کردستان آماجه که باش نیه نل سر آست جغرافیا هریم کردستان نل سر آست سکتر و وزارت اول در فتد رقصینیت صبای کسی که شوینی قلم خوب دست بگیرید به بیانویت سیر به بیانویت وکی او تحقیقا که تازه وزارت مالیت کرد که ارکوان نیه چون که دیوانا چاودیری دارایی ارک تحقیق کردنا لیستا موچه یال سملتوان صبای موچه وزارت که یه جهت که را گیرن تأخیر کن مماطله پیب کن گمه پیب کن یعنی یه پارزگاه که پنیرن یه پارزگاه که دیگه نه نیرن همه اول وارد لمانگ دهاتو که کسانت شوینی لوزارت دارایی پیروب کن بزیده تر اشاندنا موچخور و موظفت هریما کردستانه بله کاک سیپان هیویک هبو بوی که بودجه بی سر راست کرن و برگا انفاق فعلی خرجیان راستاقینه ورا را کرن و اف پرسه حتی راده که چاره سر به موچه دما خود ورا نیچ نبه پرسه سر راست کرنا بودجه لانجمن وزیرانه هشتا نهاد چه قناق ده بو چی نگشته پارلمان توی خوی موضوع تعدیل و موازنه بابت که زور مهم بو دونه مهمتر بوده مهم بو وطن نما او جبسر بچور لگل وان بریاری من سبارت به موچه و شایستین هرما کردستان گرینگی ها خول دست دا گرینگی ها خو وکی خو نما گرینگی ها که 3 ماه پیش بود 4 ماه پیش بود 6 ماه پیش بود که او رو که قرار محکمه اتحادیه در چوی گرینگی ها وان فرق که زور ده تعدیل تأثیرات تعدیل موازنه دایت کرنه حتی اگر نفسی پیک هاته بیت تعدیل کرنه یعنی او تعدیل که 3 ماه پیش کرد درست و تعدیل او رو کن تأثیرات توی فرق من چون که قرار محکمه اتحادی قرار با تو ملزمه الى همه لایک به و پابند بن هنگی حکومت عراق بهانه کد دست دای حتی اگر موازنه تعدیلیش ببیته و حتی کلمه انفاق فعلی ببنه هیوش مانگانه حسه هریما کردستان تو وقتی خوش دابه هشت دا سالادارد مرکزی وزارت دارایی قراره که محکمه اتحادیات دست دا دیوه که بهانه کارینی تو خوب پابند بکد پا قرار محکمه اتحادی و کویش داده کشید میشه چاره سر بد زانی او قرار محکمه زور قراره که کارساتیه البچه صبای اگر بیتو موازنه تعدیل ببیته و کلمه فعلی ببنه و هنگی ایلا مانگانه حسه هریما کردستانت وقت خدا بید بله یانیش اول امید سال 2024 دا کوتاهی 2025 اف موازنه ده خلاص بید ام ده موازنه کن نو دانین یان عراق ده موازنه کن نو دانید با سال 2026 بله تأثیرات و قرار محکمه اتحادی نه تنها بو 23 نه بو 24 نه تنها بو 25 نه بو موازنه دهات توشه بله اف قراره که جیگلندی که قراره که نادستوریه تأثیرات زور نرینی دل سموچه خورت فرمان بره هبن چونکه اگر صبای موازنه تعدیل بکرته و حسا هریما کردستان مانگانش بهید اگر بیتو نفت هریما کردستان هناردش بکریته و هشتا دستت حکومت هریمه گیرید که آب خوش نشد موچت فرمان بره بدد چونکه عراق بیت قرار محکمه باطل ملزمه وانش لخودید وید قراره که وحی بید که آستنگا چگه بله در روشکه وها دا بردامی دانا بر روشکه وها لگل عراق هلوستا فراکسونین کردستانی لپارلمانتویا عراق چد به جکر ما خواه بکرتی
حتما هلوستت مدت رومبن جاره منوت هیچ پیشهاته که دا عجله بکن بوما مافد دستوریت حریم کردستان لسروی همه تشتکینه. اولا مافد دستوری پشتی هنگی موچه و بوجه و بجوی جیان خلقی ما خوزی او قرارت که محکمه تدان لسم موچه و بجوی جیانت خلقی ما یا موظفینت ملارمه قرار دستوری بانا چونکه امت وی قناعت دا هیچ مافک لیوی مافه بومه کرده باشترنیه یا کد دستور داده ما اود وید یا کد دستور داوید چه باش چه خراب ما دستور بومه باشترین حله قرار محکمه اتحادی برعکسی دستوری اگر خلقی که پیوار بیتن قراره که باشیشه ما پیو باش نیه چونکی وکی دستوری نیه ما پی دستورین سنگ محکو باشترین حله بجال موضوع وکی فراکسیونت کردی ام ده صبره گیرین دابزانین موچه مانگاسه ده چلهت وزارت دارایی ده چکت بود با توضیح کردن موچه فرمان برات وقتت خدا اگر هاتو هیوی دارین پیشبینیت میت نرینید غلط بند وقت خدا موچه بید کشا درست نکن آستنگا درست نکن قیمی خدا کرمه که وانب که پیچک خدا بچنه و چی دی وی ظلم الموچه خورت منکن با آینده خوش بپارزن چونکه هیچ ظالمک نشد حتی ظلمه بکت و آخرت و سرکفتنیش هبو ملته اگر بیتو حتی مانگا 3 و 4 اوه موچپ وقت خواه هنارد مازنه تعدیل کرد خرجیات تشغیلی ها حریم کردستان هنارد اوه ده همه حوالا کدن که کار بکن باشترین نوعبه تجربه کرنه بله اگر نیت آوان هبی تشقل دیگه بفروشن و آستنگ و بربست دیگه چکن کموچه نهید حتما هیچ اگرک لبردمه چوکی فراکسیون پارتی چوکی فراکسیونت کردی هیچ اگرک لبردمه یا قپات نیا و اول ملدز بتنم ده بو بجی ویژیان خلق خوکن گلک سپاس رزدار سیپان شیروانی اندام پارلمانتوی عراق جبخ دالی گلمه بوی